بسم الله الرحمن الرحیم. امروز اگر ما توخ کنی در سوسایتی خو یک عده از افرادها که در منی سوشال میدیا مخالف پارتی خوره گو حرکت شرکی مینگرنه یا گو کار شرکی مینگرنه میخوای که تنقید کنه بس او تنقید همراه دوکری یا بسیار غلیظ گبها همراهونه باید اگر ما ایرمو اگر تو تنقید کت نیستی اگر تو یا در نظر از خود کانتر کت نیستی اگر در نظر از تو غلط کار انجام داده خود تو یک منطقانه و شواهد و ضوابط و حالاتی که گراوند ریلیتی است مثال که در نظر است او رو تو مد نظر گرفته و بریز رو کسی اعتراض کنه تا او هم متوجه شونه که واقعا ما غلطی کردم یا غلطی نکردم یا واسه خود یک دلایل داره لذا این چی است که حرامزاده یا مثلا پلید یا خبیث یا فلان این اون خود تو را سست بودن مدعای است یا دلیل است رو پیش مونه که تو یک حرف دیگه نداری لذا اگر در منی سوسایتی اختلافات باشه و نظریاتی اختلافات هم که در نظر از ضروری است خب اونجی باید شما اخلاقیات باید مد نظر داشته باشی خاصا اون افراد هایی که مذهبی یار و افراد هایی که میشه کارهای دینی فرهنگی رو پیش مو برای بعض اوقات اونها رو میگن که دوکری مونه همینطور واقعا یک تضادی که تمنی بعضی از سوشال میدیا انسان میگن بعضی از افرادها و خواهرها خصوصا که استیتس حجاب را میدن بعض وقت یک به حجاب پروفایل پیکچر هم که استورم اپلود مونه یا بعضی گانا هم گوش مونه نو هم گوش مونه این تضاد را و این کارها در سوسایتیزمو خلاف اقدارها هست خلاف اخلاقی اقدارها هست که مو باید پرهیز کنی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.